بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. گاهی داخل اکسل نیاز است که ما شما تصمیم گیری کنیم و وقت تصمیم گیری میشه که ما شما از لاجیکال فانکشنز استفاده کنیم. نه از لاجیکال فانکشنز بس که در اول لاجیکال آپریتر استفاده میکنیم که مساوی بزرگتر و کوچکتر است. بیاین که با هم کار کنیم. مساوی اول مساوی به خاطر فرمول است و مساوی دیگری به خاطر چک هست. مساوی آیا دو مساوی به دو هست؟ اگر جوابش درست است پس جوابش ترو بتونه. مساوی آیا 3 بزرگتر از 2 هست؟ بله، پس ترو. آیا 4 بزرگتر از 5 است؟ که نخیر، فالس. آیا 5 غیر مساوی به 5 است؟ نخیر، فالس. آیا مساوی 4 بزرگتر و یا مساوی به 4 هست؟ بله، اگر بزرگتر نبود مساوی 4 است. و ما میتونیم که ترو را هم میتونیم به شکل ترو تایپ کنیم، قوسش بتیم و این طرف شا بتیم و فالس همچنین عین شکلی بنویسیم. و گاهی نیاز است که مستقیما شکل مساوی ترو یا مساوی به فالس باشیم. مساوی ترو و یا مساوی فالس نشته کنیم یا مساوی ترو یا تروی مستقیم و فالس مستقیم و همین ها لاجیکال گفته میشه. نتیجه همین ها لاجیکال هست. شما میتونید F5 فشار بدین، در اسپیشال داخل شوین و باش بگین که ما کانستنت یا فرمول میخوایم اما هدف ما لاجیکال باشه، پس میشه لاجیکال فا کنین، اوکی فشار بدین، همه لاجیکال ها سلکت میشه اینجا. خب میریم سوی بخش نات میریم و نات چی کار میکنه؟ هر لاجیکال ما ترو بود او با فالس تبدیل میشه. مساوی نات و ما میره سلکت میکنم این طرف شام میبینیم که نات ترو ما فالس میشه و اگه تا پایین بکشنم هر جایی که فالس بود به ترو تبدیل میشه. اینه برعکس میکنه نات. در اکس اور ما چی کار میکنیم؟ اما قبل از اینکه اکس اور کار کنم من میخوام که اند و اور باتون یاد بدم که اکس اور یاد بدم. اول واسه اند، در اند هر دو لاجیکال فانکشنز ها سلکت میشه. اگر هر دوش صحیح بود یا چند تا هم شما سلکت نه همش صحیح بود پس جوابش ترو و میشه که شما پایین بکشونه. اما فراموش نشه که در اند اگر یک شما غلط بود جوابش غلط میشه. خیلی در قسمت فالس ای دیگه سر کارش بیشتر است. اگر یک فالس شد دیگه کار نمیده و اگر هیچ کدامش ترو نبود خب بیازو فالس هست. اما بخش اور ما کما که متفاوت هست. مثلا دو کندیشن باز هم ما چک میکنم این طرف شام میتم و در اور هدف ای است که یک شم اگر صحیح بود جوابش صحیح است و اگر یک شم صحیح نبود بالاخره همش چی میشه؟ فالس میشه. اکس اور نسبت به اور تفاوت داره. ببینین مثل اور کار میته اما ببین که اکس اور نشته کنم و همه این ولی خود سلکت میکنم این طرف شام میتم همش فالس میه. اما که پایین میم فکر میکنی که اور استفاده شده که یک چیز ترو است. اما تفاوت با اور ای است که در اکس اور اگر تعداد تروی ما جفت باشه فالس میه و اگر تعداد تروی ما تاق باشه ترو میه. ببینید که در اینجا ما 3 ترو داریم جوابش ترو آمد. اگر 2 ترو داریم جوابش فالس آمد. اگر 4 ترو داریم پس بازم فالس میه. پس متوجه باشین که در اکس اور تعداد ترو فقط تاق به که جوابشون ترو خواهد آمد. میریم سوی بخش F و استراکچر F هم میبینیم و کندیشنش رو ما دیگه نشته کردیم. کندیشن دیگه هم بررسی کردیم. ببینیم که F بزرگتر از 75 بود چی باید به. اما در ترو و فالس نشته نکردیم. در ترو و فالس شما میتونید مستقیم تکست بنویسین نشته میکنیم. فرض مثال A1 is greater و در دیگهش مثلا آیا نشته میکنیم فول مارک که نیست، یک مساوی به 100 نیست پس میگم not full mark و پیش رفتن میتونیم. ما شما true و false خود مشخص کردن میتونیم. true و false میشه شما دیدن تایم بیارین، شما میتونید اینجا تکست بنویسین، شما میتونید دیگه فرمولش کار کنین. یعنی شما میتونید در جای true و false کارهای بیشتر انجام بدین. حتی شما چک دومی و سومی کردن میتونید. هدف ما چی است که چک دومی سومی بیان که ما اینجا آسان باتون بگم در بخش F برم. اول یک دفعه چک میکنم و سپس چندین دفعه. اول میرم مساوی F استفاده میکنم و قیمت سلکت میکنم. اگر میگم که کوچکتر از 70 بود یا 75 بود با من بگو که فیل هست این نتیجه ما و اگر نبود با من نشته که پاس. یعنی دو کندیشن رو چک میکنم. اگر کوچکتر بود فیل، اگر نبود پاس. و میبینین که ما اینجا پاس دارم و در پایین دیگه 75 هم پاس و پاس از چون کوچکترش نیست. اما اگر ما اینجا نشته کنم 70 متوجه میشین که فیل نشته میشه. یعنی ما چک کردیم که شاگردای ما پاس است یا فیل است، از این بررسی کردیم. اما ما این دفعه نست F میخوام چون ما میخوام درجه بدیم، درجه A یا B یا C میخوام درجه بدیم. مساوی F ایناله در اینجا باز هم سکور سلکت میکنیم. کوچکتر از 70 بود باش کام میگیم که اینجا چی است؟ فیل هست.
و اگر نبود چی میکنیم؟ آلت انتر ما فشار میتم و همین کندیشن یک دفعه دیگه کپی میگیرم و سپس اینجا پیستش استفاده میکنم. اگر کوچکتر از 80 بود حداقل خو دیجون 6 و گود و باز اینجا کلیک ماوس آخر و باز آلت انتر و باز پیست و اگر کوچکتر از 90 بود اینجا حداقل نشش و very good و اینا یک آلت انتر دیگه که آخرین آلت انتر ما خواهد بود به فعلا و کوچکتر و مساوی به 100 هم اگه باشه، یعنی کوچکتر و مساوی به 100 اگه بود 200 به ما بیا اکسلنت. پس اکسلنت ما تایپ میکنم و به فعلا قوسی که دیگه اجرا کنیم هرچه باید بسته کنم قوس آخر و هر یکی چون 4 قوس بود 4 قوس باز کرده بودیم این طرف شام میتم دیگه جوابش very good آمد. کم طولانی شد اما very good آمد. اینجا پایین کش میکنم حال به ما و میته که دیگه very good است، good است، excellent است، good است و ببینید بمیشه. خب ما فانکشن دیگری هم داریم که fs هست و fs بهتر از f فانکشن است چون این خیلی دور به دراز شد و f دوباره با تکرار شد قوس آخرش با نشته شد، یعنی در اینجا شما ببینید که 3 خط شد و قوس آخر هم نشته شد. خیلی خوب از واضح هست اما باز هم اگر چندین دفعه میخوام چک کنیم fs بهترین است. بیاین چک کنیم با fs باز های fs و قوس میتیم و باز سلکتش میکنیم. اگر کوچکتر یک کار میکنم این فرمول بالا رو کپی بگیرم دبل کلیک ماوس و میشه که من کنترل سی کنم و اینجا پیستش کنم پیست و اف دو رو فشار بدم و ایره افس بدم اینجا با اف دو افس بدم افس. وقتی که افس نشته کردیم دیگه لازم نیست که شما قوس دیگری اینجا داشته باشین. اینو پاک میکنیم چون مثل پیر کار میکنه، این یک دفعه چک میشه اگه درست بود باز پیش میره و اگه باز چک میشه اگه سی باز پیش میره. پس ایت چک کرده بودیم و افس اضافه دیگه نیاز نیست و قوس آخر ما پاک میکنم و می کفایت میکنم. ببینید خیلی کوتاه شد و دیگه اف ما پاک کردم. خب اگر کوچکتر از 70 بود میشه اینجا فیل و اگر کوچکتر از 80 بود میشه گود، اگر کوچکتر از 90 بود وری گود و اگر کوچکتر از مساوی 100 بود اکسلنت با ما و این قوس آخر یا کامی آخر ما پاک میکنیم نیاز نیست و این طرف فشار میتونیم و دبل کلیک ماوس کردن میتونیم. یعنی افس دیگه کار دیگه هم آسان ساخت، حتی آسان تر از بخش اف شد با ما چون چک و قیمت در پیش است. خب این حاله گاهی ما دو چیز بررسی میکنیم دیگه فرمول ما سخت میشه وقتی که دو چیز ما بررسی کنیم با کمک اف و اند. ببینید که ما اینجا دو چیز بررسی کردیم. من کمی کانتر کنم که خوب سه واضح خوانده بتونین و یک کم دیگه سایز میتر میشه. ببینید اینجا گفتیم که اگر در اینجا بخش D3 ما بخش جندر ما اگر جندر ما میل باشه و ایج بزرگتر از 25 باشه میل نشه شوه من نشه شوه و عین شکل اگر D3 ما فیمیل باشه و بزرگتر از 25 باشه وومن نشه شوه و غیر صورت اگر میل بود بای و غیر صورت نبود گرل نشه شوه. یعنی این کار دیگه خیلی نتیجه داده اما ما میخوام دیگه هم آسان تر بسازیم. پس عین کاری میکنیم که پیشتر کردیم. ما باز هم کنترل اس کنترل سی کپی میگیرم و F2 اینجا پیستش میکنم با این تفاوت که این دفعه F نشته میکنم و در F وقتی که نشته کردیم دیگه قوس های بخش F دیگه میتونین بیخی پاک کنین بیشیل بک اسپیس و کردن میتونین و باز هم قوس اضافی دیگه نیاز نیست قوس اضافی رو میتونین پاک کنین. اما ببینین که end نشته کردین اگه end نشته کردین پس قوسش لازم هست و غیر صورت قوس های دیگری که خارج از کندیشن است لازم نیست. پس ما ایره پاک میکنم به این شکلی و میشه ایران ما پاک کنم به این شکلی و یک قوس کارس یک قوس سلکت میکنیم و باز هم ببینید افس اند دو چیز چک میشه اگر بود من نشه شد باز اند باز دو چیز چک میشه و باز همه این قوس دیگه اینجا پاک کنم و باش بگیم که این قوس ده اینجا میاد چون دو چیز چک میشه یک قوس برازی بتم به این شکلی. خب وومن نشه شد و اگه دیتری مساوی میل بود پس بای نشه شد اگه دیتری مساوی فیمیل بود گرل نشه شد و این دفعه این طرف شما میتم و نتیجه رو شما میبینید که عین این نتیجه است هیچ تفاوت نداره بلکه فرمول ما دیگه هم کوتاه‌تر و بهتر از قبلی شد. خب این بود بخش لاجیکال فانکشنز و در آینده ها بیشتر کار خواهد کردیم. امیدوار هستم تا این دم همه فانکشن های true و false not XOR و F و F فهمیده باشین. موفق باشین و خداحافظ.